ترامپ اساساً یک سلبریتیه و سلبریتی با یک پدیده روبروست به نام خودانهدامی. سلبریتی ماهیتاً آنتروپی سیستمی داره، چون میخواد دیده بشه. اولین چیزی که یک انسان رو نابود میکنه و انسان رو به ضد خود انسان تبدیل میکنه سلبریتیزمه. اگر یه موقعی جلو چشم نبود حتما نیست دیگه، نابود شد. میگفت از دل برود هر آن که از دیده برفت. اینا میخوان از دلها نرن، لذا مدام سعی میکنن که در دیده ها بمونن. خب این اشکال بزرگیه. قاعده معکوس داره. قاعده معکوسش اینه که انسان بهتره در دیدگان دیگران نباشه مگر به حسب اقتضا و نیاز دیگه. اما اگر فراتر از نیاز هر کسی سعی کرد در چشم دیگران باشه، این ایجاد آنتروپی سیستمی میکنه و خودانهدامی. پس در پاسخ به این پرسش که ترامپ کیست؟ ترامپ یک سلبریتیه، قماربازه، به طور مشخص تاجر طاغوت و سرنوشت همه طواغیت که از هوای نفس خودشون تبعیت کردند و همه پیروانشون که از هوای نفس او تبعیت کردند مشخص، از فرعون و نمرود گرفته تا رضاخان و محمد رضا و صدام و همه جنود این چنینی امروز. اینجا مرکز مقاومت است.